دل شیر خواهد رفتن به آبی که هیولایی به دورت میچرخد. سلام به اشاق علوم غریبه. تو این اپیزود درباره احضار حضرت قزالکواتل صحبت میکنیم. یک مار آبی اسطوره‌ای در انگشتر ننیا، یکی از قدرتمندترین موکل‌های آبی دنیا، یک موکل آلفا. کلاً موجودات بعد چهارمی 3 دسته هستن، یا سایکیکن، یا آلفان، یا بتان، که به ترتیب از قدرت‌هاشون کمتر میشه. و تو ایران اغلب ضعیف‌ترین این موکلین رو که بتا هستن ازش استفاده میکنن در استخدامات، و تو امور رحمانی از موکلین خاکی استفاده میکنن، تو امور سفلی از موکلین آتشین استفاده میکنن، و یک دسته کوچیک هم میتونن از موکلین بادی استفاده بکنن که فکر میکنن خیلی کارشون پیچیده است و هیچ استادی قادر نیست از موکلین آبی استفاده بکنه و همه در التماسن که موکلین آبی رو بتونن به خدمت بیارن. تو دوره‌های دیمونولوژی انواع موکلین رو به شاگردام یاد میدم در مرحله اول، و شناخت کامل داشته باشید از موجودی که قراره احضار کنید. بحثمون در آکادمی علوم غریبه جادوی عملیه. تو این ویدیو یک بخش کوچیکی از این لایف استایل رو نشون میده. تلبیس عملی چشم سوم، اینکه چطور با همزادتون یا موکلتون ارتباط میگیرید، دعوتش میکنید برای عملی واسطه بشه بین شما و یک موجود ماورایی و شرایطی رو مهیا بکنه که بتونید رو در رو با اون موجود مذاکره کنید. پیدا کردن مختصات برای این عمل، ساعت برای این عمل و آموزش وسایل مورد نیازتون. آموزش ساخت عصای جادوگران رو داریم. برای کسایی که واقعا عاشقان حقیقی علوم غریبن میدونن چه گنجینه‌ای رو دارم در اختیارشون میذارم. خیلی از اساتیدی که تو ایران میشناسید شاگرد من بودن یا شاگرد شاگردان من هستن. اون دست افرادی که لقب استاد علوم غریبه رو یدک میکشن، تمام چیزی که بلدن اینه که در یک اتاق بشینن و یک مشت دعا و وفق بنویسن، استاد نماها ببینن که زندگی واقعی ما چه شکلیه. عمل بسیار خطرناکیه بدون استاد اصلا انجام ندید. در ابتدای این ریچوال باید موکل خودتون یا همزاد خودتون رو احضار بکنید داخل کریستالی که در کل این عمل یک وسله، خانه‌ایه برای موکل اصلی عمل که قرار حضور پیدا بکنه. خودتون مستقیم با یک موجود ماورایی جدید، اون هم در لول آلفا، ارتباط برقرار نکنید. بذارید سفیرتون بره و نام و آوازه شما رو ببره. احترامتون در نظر اون موجود ماورایی خیلی خیلی مهمه که معرفی بشید قبل از اینکه داره با شما ملاقات میکنه، و سفیرتون بهتون یک مکان و یک زمان صبر رو خواهد داد. تلبیس چشم سوم همینه، و پیشکشی که قراره به اون موکل بدید. یه روز واقعی از زندگی منه. تمام ترس ها، هیجانات، اتفاقات عجیب غریبی که از صبح تا شب برای من میفته. نوری از دنیای زندگان برای سربازم شمکوبش، دور 16 شمع و درخت لیموی در ظلمات این شب تاریک. صدای ارباب تجاوت کن، آخر ذهنم را روشن کن. سکوت گنج است، در خلوت اسرار بازگو می شود. شتابان باش برای جنگ، حرقه‌ای ببند اکنون، کیسه ای از خردت تنها ابزار. حضرت قزالکواتل یک موکل آبی آلفا، یک هیولای عظیم جثه، شکل یک مار آبی که جادوگران مایه ها در انگشتر ننیا زندانش میکردن.
و به خدمت درش می‌آوردن، ولی کوچکترین قفلتی در قبالش مرگباره. بیمار باستانی موکل پیروزیه در تمام امور، از اسرار جادویی با مایه ها میگفته و براشون ثروت بی انتها می آورده. کنترلش نیاز به خون داره، خونی که باید بریزید، اگر نریزید خون خودتون خواهد بود. دولت ها با این هیولا کار میکنن، جنگا و قربانی های انسانی زیادی داره داده میشه و براشون برکت و بقا بیاره. اشیای جادویی که به بشر داده تقویم مایه هاست. اولین کسی که این هیولا رو به خدمت بشر در میاره در طول تاریخ استادم جگوار پریست، این جادوگر کهن، این روح جاودان بوده. اسلحه شما در برابر این هیولای باستانی عصای جادوگران و چوب انار ترش باید ساخته بشه و سیجیل اسمتون رو که استادتون براتون کشیده، اذن استادتون رو داره، باید به روش بکشید. یک آمیتیست رو باید در نوکش قرار بدید، با شمع و کنف باید بپیچیدش که سیجیلتون هیچ وقت خیس نشه و مهرمومش کنید، نکنه که قطره آب ازش رد شه و به اسمتون برسه که موکل میتونه از جسم وارد روح بشه. همزادم شومکووش محل ملاقات رو کسل لیامروسا انتخاب کرد. تو شهر سانتا روزا، یکی از قربانگاه‌های قدیمی جادوگراست که ورتکس زمین توش بازه. زمان عمل هم قبل از غروب آفتاب و حضور الهه ماه سیاه الیتس. در صورت موافقت حضرت گتزال، تو مثل موقتی که بهشون پیشکش شده میشینن تا مراسم اصلی انجام بشه و وارد انگشتر ننیا بشن. قلعه پر از اسرار. هر نقطه این قلعه خاطرات احضارهای زیادی رو به دنبال داره. اساتید زیادی قبل من اینجا بودن. نقطه از قلعه که آجنای زمین، چاکرای 6 زمین بازه رو انتخاب میکنم برای تقدیم قربانی. حتما یادتون نره دیمنترپ مثل اولیه که کریستال عقیق کارنلیانه آماده است. قربانی که خروس سیاهه آماده است. عصای جادوگران کنارمه که اسم موکل رو صدا بزنم. تله شیطان رسم میشه با نمک. به هر عنوان حضرت گتزال پیشنهاد من رو نپذیرن، تا صبح از این پنتیکال استار خارج نمیشم که در امان باشم. باشد که این خون پاک برش شود زیر قدوم مبارکت. کت خوشحالم از بلایی که گرفتم و هم استرام. حتی من در این لبه از انتهای این عمل میترسم. سخت در این قسمت عمل مونده، انتقال موکل در آب از وسل کریستالی به انگشتر. دل شیر خواهد رفتن به آبی که هیولایی به دورت میچرخد. ساختن اشیای جادویی بخش از روح رو برای ابد مهرموم میکنه. پیوند من با فرشتگان شیاطین چراغ راه شما و آیندگان باشه. واقعا به هر دنیایی که سفر میکنم، به هر موجود جادویی که ارتباط میگیرم، یه وصیت دارم. اگر برنگشتم بدونید هدف من نجات بشر بوده از اسارت ماورا، از بردگی موجودات بعد چهارمی یا خدایان بعد پنجمی.
امیدوارم که زودتر بشر بیدار بشه و قدر خودش رو بدونه. ای هیولای عظیم با پوست هزاران ساله، حضورت را کنارم حس می کنم، هیچ میازار مرا، صدای مرا بشنو و به دروازه های نمیان وارد شو، وارد شو، وارد شو. به گوش باش تا لحظه ای که تو را فرا میخوام. اولین آکادمی رسمی علوم غریبه برای فارسی زبانان سراسر دنیا، مرجع رسمی کتب خطی و ابزار جادو. زمان بیداری رسیده، زمان نجات از جهل، از خرافه، از دانه‌نویسی، زمان بیدار سازی قدرت‌های چشم سومی. آموزش‌های دوره اول شامل معرفی انواع ابزارهای جادوگری، کریستال‌ها، سیجل‌ها، حبرها، بخورات، انگشترهای موکلدار و شروع عملی جادو، نه فقط آموزش‌های تئوری.